ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 27. نامه گرشاسب به فغفور چین. و این سو همان روز کو رفته بود، سپهبد نویسنده را گفت زود، یکی نامه آگنده با خشم و کین، بیارای نزدیک فغفور چین. بگو باج و ساو آنچی باید بساز، چو آقان یغیر زود پیش آی باز. وگرنه به پای اندر آرم سرت، نیم بر سر از موج خون افسرت. چو گریان بوته گشت کلکی دبیر، زی سیمش تن و سر زی مشک و عبیر. بنوشین دو لب برزد از مشک دم، زی پر سرمه دیده ببارید نم. سریشکش همه گوهر و قیر شد، گوهر دانش و قیر زنجیر شد. تو گفتی که تند اژدهای زی سر، که بر گنج دانش نهاده است سر. از آن گنج یاقوت و در خرد، همه از بری سیم برگسترد. از آغاز چون کلک در قار زد، رقم بر سرش نامی دادار زد. خداوندی دانای پروردگار، زی دیده نهان و از خرد آشکار. جهان چون یک پادشاهی است راست، بر این پادشاهی مرو پادشاست. زمین هست گنجش همیشه بجای، زرش روستنی چرخی گردان سرای. هوا و آتش و آب فرمان بران، شب و روز پیک و سپاه اختران. بری هر یک دانشش را ره است، و زیشان هر آنچ آید و آگه است. دیگر گفت که این نامه نغزگوی، زگر شاسب زاولشهی نامجوی. به نزدیک فغفور فرخ نژاد، که ما چین و چین سر به سر زوست شاد. بدان ای ز شاهان توران زمین، دلت کرده بر اسب فرهنگ زین. که تختی شهی دیگر آیین گرفت، زمانه رهی فره دین گرفت. فریدون فرخ به گرزی نبرد، زی ضحاک تازی برآورد گرد. ببردش به کوهی دماوند و بست، به جایش به تختی شهی برنشست. بیاراست از داد و خوبی جهان، به فرمانش گشتند یک سر شهان. فرستاد مر کاورا رزم کاو، به خاور زمین از پی باژ و ساو. از این سو مرا گفت برکش سپاه، به فغفور شو باژ و ساوش بخواه. شنیدی که در کاوول و مرز سیند، چی کردم چی در خاور و روم و هند. چی با شیر و پیل و چی با دیو و کرگ، چی با اژدها رفته در کام مرگ. چی کس را نبود تاب من روزی کین، تو را هم نباشد بدانش ببین. مکن آنچه زورنجی کشور بود، پس از جنگ فرجام کیفر بود. بمالت دستی زمان گوشی بخت،
چو از ما رسد مالیش بر تو سخت. و فرمان شاه آی با باژ پیش، چنان کن که حاقان و زان نیز بیش. پیام آنچه گفتم زبر تا فرود، چو فرمان بری باد بر تو درود. و کوره خرد در دبیری کهن، همه کرد پالوده سیمی سخن. خطش گفتی و خامه دور بار، که از موشک مور است و از زر مار. همه دانه موری او از گوهر، هم از زهر مارش عبیر شکر. چو خرتاز پوشید مشکین زره، بیزد بر کمربند زرین گره. سپهبد زبان آور نغزگوی، برون کرد و بیسپرد نامه برو. نشسته شهید چین به چندان بودی، که شهر نبودی که چندان بودی. هزاران هزار از یلان سپاه، به درگاه برداشت بیگاه و گاه. از آن جوز که دستور و سالاری بار، ندیدی به سال ورا یک دوبار. بود آراسته شهرش از گوناگون، ز 6 میل ره گردش اندر فزون. همه خانه ها بر هم افراشته، به 100 رنگ هر خانه بینگاشته. سپاهی و شهریش با دست رس، نبود اندر آن شهر درویش کس. چو 6 ماه ره بومی توران زمین، به شاهی ورا بود زیرین نگین. سرای بودش سر کشیده به ما، درازای و پهنا 2 فرسنگ راه. ز خاراش دیوار و بوم از رخام، درو کوشک یک سر از سیم خام. هر ایوان درو موشک از لاژورد، زبرجوز و بومش هم از زر زرد. ز یاقوت و از گوهری آبدار، هر ایوان پر از 100 هزاران نگار. کشیده میانی سرای از فراز، منقش یکی پرنیان پهن باز. چو بر وی فکندی فروغ آفتاب، ز گوهر گرفتی جهان رنگ و تاب. 2 ایوانش از زر و تخته که شاه، نشستی بر آن شاد در پیشگاه. یکی گرزن از گوهر آمیخته، ز بالای تختش در آویخته. بر افراز گرزن ز یاقوت زر، یکی نغز طاووس بگشاده پر. زمان تا زمان بانگ برداشتی، ز بالای شه بال بفراشتی. به تاجش بر اسکام دوری خوشاب، فشاندی و از دوم برو مشکی ناب. چو از ره فرستاده ای سرفراز، بیامد بری شاه توران فراز. ز دروازه تا درگهش شد 2 میل، 2 رویه سپه دید و بالا و پیل. کشیده به درگاه گرگ و نهنگ، به زنجیرها بسته شیر و پلنگ. ز دهلیز تا پرده شهریار، فروزنده شمع از 2 رو 100 هزار. فرستاده چون چهره شه بدید، زمین بوسه داد آفرین گسترید. یکی کارگه ساخت از هوش و مغز، ز دیبای دانش به گفتار نغز. ز جان پود کرد و ز فرهنگ تار، ز اندیشه رنگ و ز معنی نگار. همه بافت در یکدیگر تار و پود، بگفت آنچه بود از پیام و درود. ز پوزیش چو پرداخت نامه بداد، دبیر آنچه بود اندرو کرد یاد. چنان گشت فغفور از آن نامه تند، که از حدتش گشت الماظ کند. کمان 2 ابرو به هم برشکست، و تیغ زبان برد دشنام دست. بدو گفت شاهدگهی نام و لاف، کی باشد که راند زبان بر گزاف. زمین نیست گردی سپاهی مرا، نه خورشید یک بارگاهی مرا. اگر گنج سازم بیابانی خشک، کنم سنگی او گوهر و ریگ مشت.
سوارند گیردم هزاران هزار، پراکنده را کس نداند شمار. ز خویشان 1165 به نزدم شهانند با تاج و گنج. از ایشان 200 راست زرین طبل، که دارند بر چرخ گردان فسوس. که خواهد جهان خور به زراب شست. ز گیتی بر این بوم تابد نخوست. در این شهر بتخانه دارم 1000، که هر یک به از گنج او 60 بار. همه کشورم کانی سیم است و زر، کوهش معدن و لاجورد و گوهر. درختش تبرخون و بیشه خدنگ، گیا سنبل و عود و بیجاده سنگ. پری چهرگانش بوتی دلنواز، ددش یوز و مرغانش طوطی و باز. یلانش کمند افکن و گیردگیر، سوارانش دوزنده سندان به تیر. ز خوانش روان سیم خیزد چو آب، فتد ز آهویش نافه مشکین آب. برویش زرگ چون گیا از زمین، بیارد ز میغش سریشک انگوبین. طرایف همیدون ز گیتی فزون، هم از خسروی دیبه گوناگون. دیگر جوشن و ترگ و درع گوان، سپرهای مدهون و برگستوان. ز ما چین و چین تا به جیحون مراست، بزرگی ز هر شاه افزون مراست. بر رزم اژدهای سرافشان منم، به بزم آفتابی درفشان منم. خدای است که از من میهو بهتر است، دیگر هر کی او مرمرا کهتر است. پسر را فرستادم رزم ساز، که از هر سوی لشکر آرد فراز. چو در رسد ساز ایران کنم، همه بوم تا روم ویران کنم. فرستاده گر کشتن آیین بودی، سرت را کنون خاک بالین بودی. زبان یافت گوینده اندر سخن، چون این گفت که ای شاه تندی مکن. بس ایراندی ای گفتی بی سود و خنگ، اگر پاسخی سرد یابی مرنج. مزن زیشت بیغار از ایران زمین، که یک شهری او به زیما چین و چین. به هر شهر بر از بخت چیران بود، که او در جهان شاهی ایران بود. به ایران شود باژی اکثر شهان، نشد باژی او هیچ جای از جهان. از ایران جز آزاده هرگز نخواست، خرید از شما بنده هر کس که خواست. زما پیشتان نیست بنده کسی، و هست از شما بنده ما را بسی. وفا ناید از ترک هرگز پدید، از ایرانیان زی وفا کس ندید. شما بود پرستید و خورشید و ماه، در ایران به یزدان شناسند را. زکان شبه و از کوهی سیم و زر، زی پولاد و پیروزه و از گوهر. هم از دیبه و جامعی گوناگون، به ایران همه هست از در فزون. سوارانی ما هم دلاورترند، یکی باسد از چینیان هم برند. شما را زی مردانگی نیست کار، مگر چون زنان بوی و رنگ و نگار. هنرتان به دیباست پیراستن، دیگر نقش و بام و در آراستن. فروهیشتنی تابی زلفی دراز، خمی جعد را دادن از حلقه ساز. سراسر به طاووس مانید نر، که جز رنگ چیزی ندارد هنر. خرد باید از مرد و فرهنگ و سنگ، نپوشیدنی جامه و بوی و رنگ. اگر خور بر این بوم تابد نخوست، چی باشد نه تنها خور از بحر توست. وگر بر کران جهان رواست، زیان چیست کاندر میان شاخی ماست. ز تن جای ناخن به یک سو بر است، دل اندر میان است کو مهتر است. ز پیرامن چشم خون است و پوست،
میان اندر است آن که بیننده اوست. تو گرچه بزرگی و با تاج و تخت، فریدون می است و به فرهنگ و بخت. نشان بر فزونی گنج و سپاه، همین بحث که هست او زی تو باشخواه. اگر شب 200 ماهی گیتی فروز، نتابد همان چون درخشنده روز. هنرها سراسر به گفتار نیست، 200 گفت چون نیمی کردار نیست. نباید تو را شد به پیکاری او، که اینک خود آمد سپهداری او. اگر کوهی از کوه در رزم ساز، به نیزه را باید چون بادکاه. چی نازی به چندین بتو بود کده، که فردا بود پاک بر هم زده. دیگر باره فغفور شد تیز خشم، برافراخت تاج و برافروخت چشم. براندش به خواری و زخمی درشت، بدرید و بینداخت نامه زمشت. 200,000 از یلان برشمرد، و مهتر پسر داد خاقانی گرد. پذیره فرستاد پرخاش جوی، پسر سوی پیکار بنهاد روی. فرستاده ز پهلوان شد ز پیش، ز فغفور گفت آنچه بود کم و بیش. خبر داد دیگر که لشکر به جنگ، فرستاد و اینک رسیدند تنگ. سواران کینتوز به حد و مر، فرستاد همراه با یک پسر. جنگ نریمان با پسری فغفور چین. نریمان سپاه از راه آورده بود، همانگاه خواندش سپهدار زود. یلی زاولی 10,000 از شمار، گزین کرد و زیرانیان 6,000. بدو داد و کارش همه کرد راست، بدو گفت که این رزم دیگر تو راست. نریمان یل رفت و لشکر کشید، برابر چون نزدیک خاقان رسید. بیزد خیمه و 100 سوار از سران، گزین کرد کینجو و کنداوران. بر رسم طلایه برفت از سپاه، همه کرد مرد چینیان را نگاه. سوار 1000 از دلیران چین، طلایه بودند اندران دشت و کین. به هم باز خوردند و رزمی بخواست، که گیتی به زیر و زبر گشت خواست. همه درع گردان شد از ریز خون، چو بر چشم نو حله لالگون. نریمان میان بست مر جنگ را، اینان داده مهنه لشبرنگ را. گرفت از دلیران یکی را کمر، برآورد و زد بر سوار دیگر. بکشت آن دو را و دیگر ره بکین، 2 تن را گریبان گرفت از زمین. به هم بر سر و گردن هر دو گرد، همه کوفت تا مغزشان کرد خورد. همه تاخت زینسان چو غرنده میغ، نبایست گرزش نخیشت و نتیغ. به چشم مهن در همه گرد زد، زین مرد بیر بود و بر مرد زد. گریبان 30 مرد زینسان بموشت، گرفت و 40 تن بدان 30 بکشت. بماندند بیچاره ترکان زیکار، ندیدیم گفتن از اینسان سوار. جز اینسان کشد مرد جنگی به مرد، چی آرد به شمشیر و گرزی نبرد. یکی نیمه شد کشته با تیغی تیز، نهادند دیگر سر اندر گریز. خبر یافت خاقان سبک برنشست، دیژم شد چو دید از طلایه شکست. همه گیتی از خون در آغار بود، اگر کوه اگر دشت اگر غار بود. ندید از بنه رزم را رای و روی، که بنهفت چپ روی گیتی بموی. نریمان ز سوی دیگر بازگشت، ببودند تا تیره شب درگذشت.
چو گشت آینه رنگ روی سپیر، درون مهری رخشنده بینمود چهر. گرفتند هر دو سپه تاختند، کمین کردن و صف کین ساختند. ز منجوق و از گونه گونه درفش، شد آذین زده روی چرخی بنفش. به ابر اندر از طبل فریاد خواست، ز هر سو چکاچاک پولاد خواست. همه آسمان گردی لشکر گرفت، همه لشکر خنجر و خنجر گرفت. ز خون ای بها لاله کردار شد، سینان ارغوان تیغ گلنار شد. به هر گوشه بود گنبدی خاسته، هوا را به گلشن بیاراسته. همه گنبد از گرد گردن کشان، گلش خطره خنجری سرفشان. ز بس ترگ پاشیده هامون به چهر، درفشان چو در شب ستاره سپهر. زده کیله بر کشته کرگس در ابر، طمع کرده روبه به مغز هژبر. ز کوه دیدبان دیده بگماشته، به هامون یلان نعره برداشته. بدین گونه تا شب نیامد فراز، نچیدند کس دامنی رزم باز. چون آتشی گوی را تیره شب، فرو خورد چون هندوی بوالعجب. دو لشکر ز جنگ آرمیدند و جوش، طلایه همی داشت هر گوشه گوش. تنی خسته بستند و شستند پاک، نیفتند مرکشته را زیر خاک. ستوه بود دشمن ز جنگ و ستیز، گرفتند هم در دل شب گریز. نیاریست بودن در آن دشت کس، نشستن یک روزه ره باز پس. بر آن مرزه شهر دلارام بود، که آن شهر را خامجو نام بود. در شهر لشکر بیاراستند، ز هر گوشه دیگر سپه خواستند. چو زد آتش از کوره سبز تاب، شد آن تازه گلهای گردون گلاب. طلایه رسانید زود آگهی، که از چینیان گشت گیتی تهی. ز چندان سپه نیست بر جای کس، مگر خیمه چند بر جا و بس. خروش از دلیران ایران بخواست، پی گردشان برگرفتند راست. به روزی دیگر ناگهان گرمگاه، رسیدند در لشکری کینه‌خواه. طلایه نخستین به هم برزدند، پس آنگه بر انبوهی لشکر زدند. چنان سخت شد جنگ هر دو گروه، که در لرزه افتاد از آن دشت و کوه. جهان شد ز صندوق پیلان جنگ، پر از آتش انداز و تیری خدنگ. همه زهر سخمی پرنداوران، برآمیخت با مغز کنداوران. شد از تف خنجر دل خارموم، ز زهر سینان باد گیتی سموم. فروهیش دامن ز خورشید گرد، بلا برنویشت آستینی نبرد. در ایران بود آشوب و در روم جوش، به چین خواست گرد و به خاور خروش. چو دریای خون شد سپهری برین، در او کوه کشتی و لنگر زمین. تو گفتی شب است از سیاهی زمان، سینانها ستاره است و گرد آسمان. در ایمان برون تاخت از صف سمند، به یک دست تیغ و به دیگر کمند. چو دیوی که گردد ز دوزخ رها، بر این دست آتش بر آن اژدها. چپ و راست هامون نوشتن گرفت، به گرد هماورد گشتن گرفت. سری تیغش از دل دما شام شد، کمندش بند دام ها دام شد. گهی کوشت یک یک از اندازه بیش، گهی خیل خیل اندر افکند پیش. ز کشته همه دشت پرپشته کرد، یلان را ز بس زخم سرگشته کرد.
بدانیست حاقان که یک یک به جنگ ندارند در رزم با او درنگ. 200 تن گزید از دلیران چین به یک سوی لشکر شدند در کمین. سوار بفرمود تا جنگ جوی شدش ریش و بینداخت خشت بروی. پس از وی گریزان سراندر کشید بیامد چون نزد کمینگه رسید. همانگاه حاقان کمین برکشاد سپه زی نریمان بکین صف نهاد. زگیردش چو دیوار پولاد بست گرفتند و بر وی گشادند دست. ببارید چندان برو گرز و تیغ که در سال باران نبارد ز میغ. نترسید و خنجر براهیخت گرد به حاقان نخوست از همه حمله برد. تنش را به یک زخم ماند از کمین یکی نیمه بر زین یکی بر زمین. از آن پس تن افکند بر دیگران همی زد به تیغ و به گرزی گران. همه دشت از ایشان سر افکند و دست به یک بار بر قلبشان برشکست. دلیران ایران پسی گرد چیر همی حمله کردند غران چو شیر. سری کشته حاقان ز پیش سپاه ببردند بر نیزه تا قلبگاه. به ترکان غریو اندر افکند پاک فکندند یک سر تن از زین به خاک. کلاه و کمرها بینداختند خروشیدن و موی و برساختند. فکندند منجوق و طبل نبرد گریزان برفتند پرخون و گرد. دو بهره شده کشته و دستگیر دیگر دسته خنجر و گرز و تیر. در شهر بستند یک بار تنگ ز دروازه بردند بر باره جنگ. ز پیرامن شهر سرزد سپاه نهادند هر سو یکی رزمگاه. ببود باره پرداگیره سر به سر ز بس جوشن و گونه گونه سپر. بپوشید باران سنگ آفتاب ز پیکان فرو ریخت پری عقاب. چنان نوک ناوک همی مغز دوخت که بر سر همی ترگ از او برفروخت. ز پولاد بود پنجه ها بیشمار کمند ز هر پنجه در استوار. کجا بار از انبوه بپرداختند خمی پنجه در باره انداختند. برو مرد جنگی به دیوار بر همی تاخت چون غنده بر تار بر. نریمان سپر زود به سر گرفت بری در شد و گرزیکین برگرفت. همی کوفت تا در همه پاره شد تن افکند در شهر و بر باره شد. بپرداخت دیوار از انبوه مرد فرو زد به باره درفشی نبرد. نهادند لشکر به تاراج سر همه شهر کردند زیر و زبر. بکشتند چندان از آن جایگاه ز کشته بود از بوم بر بام راه. همه کاه و بتخانه ها گشت پست شکسته بت و سرنگون بت پرست. به هر کس یکی گنجی آراسته رسید از بت و گوناگون خواسته. چو بردند پاک آنچی بایسته بود زدند آتش اندر همه شهر زود. به هر کاخ اندر هوا بادی تفت شرای زد از دیبه زر بفت. جهان پاک از آتش چنان برفروخت که زیر زمین گاو و ماهی بسوخت. برآمد ز هامون به چرخ بنفش درفشنده هر سو درفشان درفش. چو باغ شد آن شهر پر نو سمن عقیقین درختان و سیمین چمن. به زیرش زر و پوش سوسن نشان زبر ابر از مشک بوسد فشان. چو جوشنده دریای از سندروس
بخارش همه ریزه آبنوس. تو گفتی زمین زر گدازد همی، هوا زرد بیرم ترازد همی. چو از شهر جز خاک چیزی نماند، نریمان دیگر روز لشکر بیراند. به یک روز ره بر فرو آرمید، ببود تا جهان پهلوان در رسید. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 27